سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو فوتبالی دیگه و به یه قسمت جدید از در واقع مجموعه ویدیوهای چالش‌های پیش‌بینی فوتبال که میشه قسمت پنجمش. و در واقع رسیدیم به هفته آخر لیگ‌های معتبر اروپایی، جایی که دیگه خیلی از لیگ‌ها قهرماناشون مشخص شده و فقط لیگ ایتالیا مونده و لیگ هلند و لیگ پرتغال. فقط این فکر کنم فقط این سه تا لیگ مونده، بقیه لیگ‌ها دیگه مشخص شده قهرمانشون. و میخوایم در واقع هفته آخر لیگ های معتبر اروپایی رو هم پیش بینی کنیم و بعد حالا میره برای در واقع فصل جدید در واقع رقابت های اروپایی. و حالا این بین جام جهانی باشگاه هم هست و اگه شد اونا رو هم پیش بینی میکنیم. و دو تا فینال هم هست که فینال جام حذفیه و فینال لیگ کنفرانس و حساس ترین فینال یعنی فینال لیگ قهرمانان اروپا که اگه شد اونا رو هم پیش بینی میکنیم. بریم که در واقع هفته 38 هم پیش بینی کنیم که آخرین هفته لیگ های معتبر اروپایی. امروز الان که دارم ویدیو رو ضبط میکنم روز جمعه است و در واقع خرداد ماهه و جایی که ساعت 10 غروب حساس ترین بازی در واقع امشب هست بین اینتر و کومو و ناپولی و کالیاری که آخرین بازی از لیگ در واقع ایتالیا سری آ ایتالیاست که قهرمان سری آ ایتالیا امشب مشخص میشه. و جایی که ناپولی تو زمین خودش به مصاف کالیاری میره و اینتر خارج از خانه مصاف کومو میره که پیش بینی من برای مسابقه اینی که هر دو تا تیم یعنی هم اینتر و هم ناپولی که حالا هفته گذشته هر دو تا مساوی کردن و ما حدس می‌زنیم که بازیشون رو ببرن، ولی خب هم اینتر مساوی کرد هم ناپولی مساوی کرد. ولی این در واقع این هفته که میشه هفته آخر پیش بینی من اینه که هر دو تیم بر بازیاشون رو میبرن. گرچه میگم مثل فینال میمونه، یعنی این بازی دقیقا مثل فینال میمونه، یه بازی فینال گونه هست یه جورایی و سخت اینجور بازی رو پیش بینی کردن چون استرس و فشار زیادی روی بازیکن‌ها هست برای اینکه بتونن نتیجه بگیرن و بازیشون رو ببرن. همیشه بازی آخر که سرنوشت ساز هست و تعیین کننده قهرمانیه، فشار زیادی رو بازیکن‌ها میاد و این باعث میشه که اون عملکردی که باید داشته باشن رو نداشته باشن و براشون این بازی یه جورایی گیر کنه و احتمالش هست که امشب بازی برای یکی از دو تیم ناپولی یا اینتر گیر کنه، یعنی برنده تا دقیقه آخر مثلا مشخص نباشه، یعنی تیم قهرمان تا دقیقه آخر مشخص نباشه. ولی من پیش بینی اینه که ناپولی با توجه که تو زمین خودش داره بازی میکنه و کالیاری هم انگیزی خاصی نداره، پیش بینی اینه که حتما ناپولی این بازی رو میبره و اینتر هم از اون ور کومو رو میتونه شکست. کومو که این فصل خیلی خوب کار کرده و خیلی تیم‌ها رو برده. پیش بینی اینه که اینتر کومو رو میزنه، ناپولی هم کالیاری میزنه و فکر نکنم اینتر بتونه قهرمان سری آ بشه. من خودم به خاطر اینکه تارومی توی اینتر بازی میکنه خیلی دوست دارم که اینتر قهرمان سری آ بشه، ولی فکر نکنم ناپولی بذاره که اینتر قهرمان سری آ بشه و 100% کالیاری رو میزنه و اینتر قهرمانیش رو میتونست در واقع هفته قبل راحت مسجل کنه و بتونه در واقع بازی رو ببره لاتسیو رو، ولی خب نتونست. دقیقه آخر بازی برده رو با مساوی عوض کرد و یه عمل قهرمان سری آ در واقع قهرمانی سری آ دست خود ناپولیه. و جدول ما رو می‌بینیم که 79 80 78 79 ناپولی یه امتیاز بیشتر از اینتر داره و کالیاری هم اگه بخوایم نگاه کنیم کالیاری هم از 36 امتیازیه و توی منطقه امنه و یعنی تو منطقه امنه و سقوط نمیکنه، برای همین به اون صورت انگیزه خاصی نداره. از اون برم کوما هم که گفتم این فصل خیلی فصل فوق العاده داشته و تونسته که خیلی از تیم‌ها رو اذیت کنه، ولی حدسم اینه که اینتر کومو رو میزنه چون کومو هم انگیزه خاصی نداره برای این بازی. ولی حدسم اینه که هر دو تیم بازیشون رو میبرن ولی ناپولی قهرمان میشه. امیدوارم که اینتر قهرمان بشه، یعنی من دوست دارم اینتر قهرمان بشه ولی فکر نکنم ناپولی بذاره که در واقع اینتر قهرمان سری آ بشه مگر اینکه اتفاق خاصی بخواد بیفته. بس حساس ترین بازی امشب که ساعت 10 رو بین در واقع ناپولی کالیاری و اینتر کوما هست که ما پیش بینی رو گفتیم. و یه بازی هم از همون هفته 38 لیگ لالیگا هست در واقع بین بتیس و والنسیا که این بازی هم برای بتیس هم چون سهمیه لیگ اروپا رو گرفته زیاد حساسیت آنچنانی نداره. والنسیا هم تو رتبه 12 با 45 امتیاز
این بازی هم زیاد حساسیت آنچنانی نداره و بیشتر میشه گفت کفه ترازو به سمت بتیسه و شاید مثلا هر دو تیم بتونن گل بزنن، چون بتیس یه تیم دفاعیه یه جورایی، ولی چون حساسیت آنچنانی نداره این بازی و هفته آخر هم هست و بتیس هم دیگه سهمیش قطعی شده و البته به ویارال هم نمیرسه دیگه، چون ویارال یه سهمیه لیگ قهرمانان گرفته و بتیس بهش نمیرسه، برای همین انگیزه خاصی توی هر دو تیم وجود نداره و پیش بینی برای این بازی اینه که هر دو تیم میتونن گل بزنن یا کفه ترازی بیشتر به سمت بتیس باشه. میگم پیش بینی اینجور بازی‌ها یکم سخته، بازیایی که تیم‌ها انگیزه ندارن اصلا پیش بینیشون خیلی سخته، ممکنه اشتباه در بیاد. سراغ در واقع بازی‌های روز شنبه و یک شنبه که شنبه میشه سوم خرداد و در واقع هفته آخر لیگ‌های معتبر اروپایی و دو تا بازی از سری آ ایتالیا ما داریم بین بولونیا و جنوا که بولونیا الان تو رتبه در واقع هشتمه با 62 امتیاز و اگه ببره میشه 65 امتیازی و میتونه جای لاتسیو رو بگیره. هنوز یه نیمچه امیدی برای گرفتن سهمیه لیگ کنفرانس داره و اگه ببره بازیشو میتونه در واقع امیدوار باشه که سهمیه در واقع لیگ کنفرانس رو بگیره. تفاضل گلش هم از اگه ببره میتونه نسبت به لاتسیو بهتر بشه و میتونه جای لاتسیو رو بگیره و سهمیه لیگ کنفرانس رو بگیره. ولی خب خیلی بعید میدونم لاتسیو بخواد و هفته آخر رو ببازه، برای همین فکر نمی‌کنم بولونیا بتونه سهمیه لیگ کنفرانس رو بگیره. ولی این بازی رو که مقابل جنوا هست، جنوا هم تیم چغری همیشه گفتم ولی فکر می‌کنم که بتونه جنوا رو شکست بده و امیدش رو زنده نگه داره برای گرفتن سهمیه لیگ کنفرانس. اونم میلان با مونتزا داره که سقوطش قطعی شده، ولی میلان ویزه برای این بازی نداره چون فقط میتونه رتبهش رو توی جدول بهتر کنه و اگه ببره میشه 63 امتیازی و در واقع هیچ سهمیه‌ای نمیتونه بگیره. برای همین این بازیایی که تیم‌ها توشون انگیزه‌ای ندارن از پیش بینیشون خیلی سخته، یعنی ممکنه مثلا میلان این بازی رو حتی ببازه چون انگیزه لازم برای بردن رو نداره و اگه حتی ببره هم نمیتونه سهمیه بگیره. برای همین اینجور بازی‌ها پیش بینیشون خیلی سخته، ممکنه اشتباه در بیاد، ولی خب اگه ببره میتونه رتبهش رو توی جدول بهتر کنه. حالا پیش بینی من هم برد میلان و هم برد بولونیا هست که هر دوتاشون فکر نکنم بتونن امسال سهمیه خاصی بگیرن. بازی‌های در واقع دیگه اسپانیا خیلی زیاد روز شنبه که بین رئال مادرید و رئال سوسییداد هست. این بازی هم اگه ما یه نگاهی به جدول لالیگا بندازیم حساسیت آنچنانی ندارن، یعنی دو تیم انگیزه خاصی برای در واقع بردن ندارن. رئال سوسییداد رو من یه نگاه بندازم ببینم انگیزه داره برای بردن یا نه. اگه 46 امتیازیه، اگه ببره میشه 49 امتیازی و نه به اون صورت انگیزه خاصی ندارن. یعنی رئال مادرید که دیگه رتبه دومیش مسجله، از اون برم رئال سوسییداد هم هیچ انگیزه برای بردن نداره. این بازی تهش مثلا بتونن هر دو تیم گل بزنن، یعنی هم سوسییداد و هم رئال بتونن گل بزنن چون حساسیت آنچنانی در واقع وجود نداره و رو بازیکن‌ها فشاری هم وجود نداره و من پیش بینی که هر دو تیم گل میزنن، ولی اینکه این کدوم تیم ببره اینجور بازی‌ها پیش بینیشون خیلی سخته، ممکنه اشتباه در بیاد. بریم سراغ بازی بعدی. بازی در واقع لگانس و وایادولید هست که برای لگانس ببینیم لگانس کجا جدوله. لگانس تو پایینای جدوله. الان لگانس شانس داره که بتونه در واقع توی لالیگا بمونه، اگه ببره میشه 40 امتیازی. تفاضلش هم نسبت به اسپانیول خیلی بدتره. اگه اسپانیول بازیشو ببازه و لگانس ببره میتونه توی لالیگا بمونه و اگه ببره میتونه لحظه آخر لحظه دراماتیکی برای لگانس باشه و لگانس 100% وایادولید رو میزنه، یعنی شکی توش نیست که لگانس 100% وایادولید رو میزنه و تو زمین خودش هم بازی میکنه. اسپانیول هم با لاس پالماس داره که لاس پالماسی که سقوط کرده، یعنی هم وایادولید هم لاس پالماس هر دوتاشون سقوط کردن. از اون برم اسپانیول با لاس پالماس داره که این بازی رو هم اسپانیول حتما باید ببره و پیش بینی من اینه که اسپانیول هم این بازی رو میبره و اگه اسپانیول با یه تیم خیلی قدرتمندتری بازی داشت باز لگانس یه امیدی داشت که توی لالیگا بمونه با بردش البته، ولی از اونجایی که اسپانیول با لاس پالماس سقوط کرده بازی داره و هیچ انگیزه‌ای نداره لاس پالماس، برای همین حدسم اینه که اسپانیول این بازی رو میبره، یعنی هم اسپانیول هم لگانس هر دوتاشون بازیاشون رو میبرن ولی لگانس احتمال زیاد سقوط میکنه. آلاوز و اوساسونا بازی بعدیه که دیپورتیو آلاوز دیگه موندنش توی لالیگا قطعی شده، یعنی انگیزه خاصی برای به اون صورت نداره ولی یعنی موندنش توی لالیگا مسجل شده و از اون ور بازی برای اوساسونا خیلی در واقع حائز اهمیت این بازی.
اوساسونا اگه این بازی رو ببره، یعنی اگه دیپورتیو آلاوز رو ببره، میتونه در واقع سهمیه به جای سهمیه در واقع لیگ کنفرانس لیگ اروپا رو بگیره، یعنی بیاد 54 امتیازی بشه و جای سلتا ویگو رو بگیره. اگه سلتا ویگو بازیشو مساوی کنه یا ببازه، میتونه جای در واقع سلتا ویگو رو بگیره و به جای سهمیه لیگ کنفرانس سهمیه لیگ اروپا رو بگیره. از اون ورم اوساسونا یه خطری هم تهدیدش میکنه، اگه این بازی رو مساوی کنه یا حتی اگه ببازه، رای وایکانو میتونه بیاد جاشو بگیره و حتی هیچ سهمیه‌ای هم نگیره. یعنی اگه رای وایکانو الان رای وایکانو 51 امتیازیه، اگه ببره میشه 54 امتیازی. اوساسونا حتی این بازی رو مساوی هم بکنه، ممکنه سهمیه لیگ کنفرانس هم از دست بده. یعنی اوساسونا هم احتمال داره هیچ سهمیه‌ای نگیره، هم احتمال داره که سهمیه لیگ اروپا رو بگیره. برای همین این بازی رو 100% اوساسونا میبره. این بازی رو 100% اوساسونا میبره. یعنی آلاوز هم انگیزه خاصی برای بردن نداره. اینجور بازی‌ها یه مقدار سخت پیش بینیش، ولی از اونجایی که اوساسونا انگیزه زیادی برای بردن داره، من حدس می‌زنم که اوساسونا آلاوز رو شکست میده. بازی خطافه و سلتا ویگو هم دقیقاً به همین صورت. خطافه موندنش توی لالیگا قطعی شده، الان 42 امتیازیه و دیگه سقوط نمی‌کنه، پس انگیزه خاصی هم نداره برای بازی و بردن توی مسابقه. از اونور ما در واقع از اونور ما سلتا ویگو رو داریم که سلتا ویگو الان 52 امتیازیه و اگه بازیشو مساوی کنه یا به بازه، اوساسونا میتونه بیاد جاشو بگیره. یعنی حساسیت خیلی زیاده، ولی برای همین سلتا ویگو باید حتما ببره. بتیس که دیگه جایگاهش تموم شده، یعنی سهمیه لیگ اروپا براش قطعی شده. ولی سلتا ویگو اگه مساوی کنه یا ببازه، در صورت برد اوساسونا ممکنه سهمیه لیگ اروپا رو از دست بده و به سهمیه لیگ در واقع کلی کنفرانس بسنده کنه و از اون برم حتی رای کنه اگه ببره میشه 54 امتیازی و حتی میتونه اصلا سهمیه لیگ کنفرانس هم نگیره. یعنی خیلی حساسه. برای همین سلتا ویگو باید حتما بازی آخرش رو ببره. پس پیش بینی ها به این صورت شد که برد سلتا ویگو، برد اوساسونا، برد اسپانیول و برد لگانس. برای رئال و سوسییداد رئال ما دیدم که زیاد حساس آنچنانی نداره، اینکه هر دو تیم بتونن گل بزنن هم اوکی. بریم بازی آخر، یعنی رایوایکانو با مایورکا که این بازی هم خیلی حساسه. مایورکا الان 47 امتیازی، ببره میشه 50 امتیازی، براش حساسیت آنچنانی نداره، ولی رای وایکانو هنوز امید داره برای گرفتن سهمیه. یعنی هم میتونه سهمیه لیگ اروپا رو بگیره، هم میتونه سهمیه لیگ کنفرانس رو بگیره. این شانس رو داره هنوز رای وایکانو. برای همین بازی آخر هم در واقع رای وایکانو میبره مایورکا رو. مایورکا دیگه انگیزه به اون صورت نداره. بس پیش بینی های روز شنبه هم ما گفتیم. دو تا بازی در واقع فینال جام حذفی هم هست که فینال جام حذفی فرانسه است بین پی اس جی و رنس، که فینال های جام حذفی همیشه گفتم خیلی سخت پیش بینی شد. از اونجایی که امسال تیمای عجیب غریبی قهرمان شدن، تیمایی که چندین سال منتظر بودن که یه جام بگیرن و تونستن امسال به اون در واقع رویاشون برسن، مثل چی؟ مثل کریستال پالاس، مثل بولونیا، مثل همین تاتنهام و مثل تو دیگه خودمون تراکتور و تیمای میگم امسال سال عجیبی بوده. یعنی تیمایی که واقعا سالها جام نگرفته بودن امسال جام گرفتن. برای همین واقعا نمیشه گفت که مثلا پی اس جی بتونه فینال جام حذفی ببره. ممکنه رنس بیاد پی اس جی رو شکست بده و قهرمان جام حذفی بشه. میگم امسال واقعا سال عجیبی بوده. یعنی تیمایی که چندین سال منتظر بودن یه جام بگیرن دارن جام میگیرن. مثلا تو فینال لیگ قهرمان اروپا پی اس جی تا وقتی قهرمان نشده باشه بیاد قهرمان بشه، یا رنس که تا حال فکر نکنم قهرمان شده باشه توی دیگه فرانسه بیاد حالا قهرمان جام حذفی بشه. البته من سابقه رنس رو نمیدونم که چند تا قهرمانی داره، ولی فکر نکنم آخرین قهرمانیش اگه هم قهرمان شده باشه بکنم خیلی سال گذشته باشه. فینال جام حذفی در واقع آلمان هم داریم که بین آرمین بیلیفلد و اشتوتگارت هست. میگم امسال واقعا سال عجیبیه. ممکنه بیلیفلد بیاد قهرمان جام حذفی آلمان بشه و واقعا تیمایی که چندین سال جام ندیدن دارن در واقع جام میبرن و منچستر هم که متاسفانه من طرفدار منچسترم متاسفانه نتونست فینال لیگ اروپا رو ببره و تاتنهامی که چندین سال جام ندیده بود تونست در واقع منچستر رو شکست بده و جام بگیره. بریم سراغ بازی‌های روز یک شنبه. در واقع هفته پایانی لیگ جزیره است و جایی که برموس تو زمین خودش مصاف لستر سیتی میره که لستر سیتی که سقوطش قطعی شده
و بورنموث هم تو میانه جدول با انگیزه لازم برای بردن رو نداره. برای همین این بازی پیش بینیش خیلی سخته و ممکن اشتباه در بیاد. اینکه مثلا هر دو تیم گل بزنن احتمالش خیلی زیاده، چون فشار روی بازیکنان نیست و خیلی راحت بازی میکنن. بازی بعدی فولام و منچستر سیتیه که برای فولام این بازی انگیزه خاصی وجود نداره. فولام الان رتبه دهم جدول و 54 امتیازیه و اگه ببره میشه 57 امتیازی و انگیزه خاصی برای بردن نداره. از اون ور برای در واقع منچستر سیتی بازی خیلی مهمه. اگه ببره این بازی رو میتونه سهمیه لیگ قهرمانانش رو دیگه قطعی کنه، چون هفته آخرم هست. ولی اگه ببازه مساوی هم کنه شانس داره برای گرفتن سهمیه لیگ قهرمانان. ولی اگه ببازه با برد در واقع استون، اگه استون ویلا الان 66 امتیازی، اگه ببره استون ویلا میشه 69 امتیازی، منچستر سیتی الان 68 امتیازیه. اگه استون ویلا بازیشو ببره و نیوکاسل چلسی هم بازیاشون رو ببرن، منچستر سیتی میره به سهمیه لیگ اروپا بسنده میکنه و سهمیه لیگ قهرمانانش رو از دست میده. ولی اگه مساوی هم کنه شانسی داره برای گرفتن سهمیه لیگ قهرمانان. فکر کنم تواضع گلش بهتر باشه. 26 استون ویلا. آره. اگه مساوی هم کنه شانس داره برای گرفتن سهمیه لیگ قهرمانان. ولی خب منسیتی میاد که این بازی رو ببره و به نظر من فولام رو میتونه ببره. بازی بعدی اپسیویچ و وستهم که این بازی هم زیاد حساسیت آنچنانی نداره و اپسیویچ صعود کرده و وستهم هم که در واقع میانه جدوله و این بازی هم هر دو تیم گل میزننش مثلا منطقی تره. لیورپول و کریستال پالاس هم زیاد حساسیت آنچنانی نداره. کریستال پالاس که قهرمان در واقع جام حذفی شد، یه جام تونست بگیره امسال. لیورپول هم که دیگه چون قهرمان شده حساسیت آنچنانی در واقع وجود نداره توی این بازی و این بازی هم هر دو تیم گل میزننش میگم منطقی تره بیشتر. منچستر یونایتد و استون ویلا که این بازی استون ویلا میبره منچستر رو. منچستر که بعد اینکه باخت جلوی در واقع تاتنهام فینال در واقع جام معتبر اروپایی رو از دست داد، برای این بازی هم انگیزه خاصی نداره، سقوط هم که نمیکنه. برای همین استون ویلا ولی شانس داره برای گرفتن سهمیه لیگ قهرمانان و میاد که استادش رو بذاره که منچستر رو شکست بده و بتونه سهمیه لیگ قهرمانان رو بگیره. برای همین استون ویلا احتمال بردش خیلی زیاده. برد استون ویلا رو من پیش بینی میکنم. نیوکاسل و اورتون هم که نیوکاسل الان خطر تهدیدش میکنه اگه استون ویلا بازیشو ببره. اگه استون ویلا بازیشو ببره و نیوکاسل ببازه میتونه سهمیه لیگ قهرمانان رو از دست بده. و همین محض اینه که نیوکاسل اورتون رو میزنه، یعنی نیوکاسل این هفته آخر رو باید ببره اگه بخواد سهمیه لیگ قهرمانان بگیره. بازی بعدی ناتینگهام فارست و چلسیه که این بازی خیلی حساسه و فکر می‌کنم حساس ترین در واقع بازی در واقع هفته 38 هفته آخر لیگ جزیره بازی ناتینگهام فارست و چلسیه که این بازی برای هر دو تیم خیلی حائز اهمیته و چلسی اگه بخواد سهمیه لیگ قهرمانان رو بگیره باید حتما بتونه از پس ناتینگهام فارست بر بیاد و یه شانسی که استون ویلا داره اینه که چون این دو تا تیم با هم بازی دارن، اگه استون ویلا بتونه ببره و از اونورم ناتینگهام فارست و چلسی مساوی بکنن، استون ویلا میتونه جای چلسی رو بگیره و سهمیه لیگ قهرمانان رو بگیره و چلسی صعود کنه به سمت پایین و سهمیه لیگ اروپا رو بگیره. برای همین باید این دو تیم نباید مساوی کنن، یعنی اگه مساوی کنن به نفع استون ویلا عمل کردن. استون ویلا اگه بازیشو بین منچستر رو ببره و این دو تا تیم مساوی کنن یعنی عملا برای استون ویلا بازی کردن و استون ویلا اگه بازیشو ببره چلسی میاد یه رده پایینتر و سهمیه لیگ اروپا رو میگیره و از اونورم ناتینگهام فارست اگه ببره میشه 68 امتیازی، یعنی هم ناتینگهام فارست و هم چلسی اگه بخوان سهمیه لیگ اروپا لیگ قهرمانانشون رو مسجل کنن باید حتما این بازی رو ببرن و در واقع این بازی رقابت حساس و فینالگونه هست برای گرفتن سهمیه لیگ قهرمانان اروپا. دقیقا مثل بازی منچستر و تاتنهام که حالا فرقش اینه که اونجا جام داشت اینجا جام نداره. و پیش بینی من اینه که چلسی این بازی رو میبره، یعنی چلسی ناتینگهام فارست رو میزنه با اینکه بازی تو زمین ناتینگهام فارسته. بازی سختی در صورت بازی پیش بینی اینجور بازی‌ها که هر دو تیم انگیزه زیادی دارن خیلی بازی پیش بینیش سخته. کفه ترازو بیشتر سمت چلسیه و حالا برد مساوی میتونه امن‌تر باشه برای پیش بینی، ولی چلسی این بازی رو احتمال خیلی زیاد میبره. بازی ساوثهمپتون با آرسنال که این بازی هم حساسیت آنچنانی نداره. ساوثهمپتون که سقوط کرده، آرسنال هم که زیاد براش فرقی نداره این بازی. برای همین این بازی هم حالا هر تیم گل میزننش منطقی تره، بیشتر به سمت آرسنال، چون آرسنال میاد که در واقع فصل رو خوب تموم کنه و با برد در واقع فصل رو تموم کنه
احتمال برد آرسنال خیلی زیاده. بازی بعدی تاتنهام برایتونه که تاتنهام بعد در واقع گرفتن سهمیه لیگ قهرمانان و کسب در واقع جام معتبر اروپایی لیگ اروپا الان روحیه خیلی بالایی داره. برایتون هم که دیگه براش فرقی نمیکنه این بازی و تاتنهام میاد که دیگه فصل رو با برد تموم کنه و من حدس میزنم که این بازی بیشتر به سمت تاتنهام باشه، یعنی یا تاتنهام ببره یا برد مساوی تاتنهام، یعنی برد مساوی تاتنهام یا برد تاتنهام. بازی بعدی وولورهمپتون و برنفورد هست که این دوتا تیم هم فکر نکنم بتونن سهمیه چیزی خاصی بگیرن. الان برنفورد 55 ببره میشه 58، نه اون حالت نه. برایتون البته 58 ببره میشه 61، نه برایتون هم نه. این بازی هم زیاد حساس آنچنانی نداره. وولورهمپتون و برنفورد هم حساس آنچنانی نداره، هر تیم گل میزننش منطقی تره. بریم سراغ هفته آخر در واقع لالیگا که چند تا بازی روز یک شنبه برگزار میشه. خیرونا و اتلتیکو مادرید که خیرونا الان در واقع میانهای جدوله، فکر کنم دیگه از سقوط فرار کرده، آره دیگه 41 امتیازیه و سقوط نمیکنه. و اتلتیکو مادرید هم که این بازی براش زیاد اهمیت خاصی نداره و این بازی مثلا هر تیم گل میزننش یا بیشتر به سمت در واقع اتلتیکو مادرید، یعنی کفه ترازو بیشتر سمت اتلتیکو مادرید، برد مساوی اتلتیکو مادرید، یا حالا هر تیم گل میزنن، چون فشار روی بازیکنان نیست و احتمالی که هر تیم گل میزنن خیلی زیاده. بازی بعدی بازی ویارال سویا هست که این بازی هم حساسیت آنچنانی نداره و هر تیم گل میزننش حالا اوکیه یا کفه ترازو بیشتر به سمت ویاراله، یعنی برد مساوی ویارال. و بازی بعدی بیلبائو هست، اتلتیک بیلبائو هست با بارسلونا که یه نگاهی به جدول بندازیم ببینیم اتلتیک بیلبائو کجا جدوله. اتلتیک بیلبائو هم که دیگه سهمیه لیگ قهرمانانش مسجل شده. این بازی هم حساسیتی نداره، به اون صورت هر تیم گل میزننش منطقی تره، بیشتر به سمت اتلتیک بیلبائو و میاد که دقیقه فصل رو خوب تموم کنه. حالا ممکن بارسلونا این بازی رو ببره، چون هم اتلتیک بیلبائو هم بارسلونا انگیزه لازمی برای در واقع بردن ندارن، همین هر دو تیم گل میزننش به نظر من اوکی تر و منطقی تره. اما بریم سراغ چند تا بازی مونده از در واقع هفته آخر سری آ که اولین بازی آتلانتا و پارما هست که آتلانتا سهمیه لیگ قهرمانانش مسجل شده و انگیزه خاصی برای این بازی نداره، ولی از اون ور پارما اگه بریم جدول رو نگاه کنیم، پارما الان در واقع تو منطقه خطر هست و 33 امتیازیه و لچه 31. اگه لچه و امپولی بیان بازیاشون ببرن، پارما میتونه سقوط کنه. برای همین این بازی من پیش بینیم برد مساوی پارما هست و احتمالی که پارما ببره خیلی زیاده، ولی بعید میدونم پارما این بازی رو ببازه و از اونجا که آتلانتا انگیزه نداره بیشتر کفه ترازو به سمت پارما، یعنی با اینکه پارما خارج از خانه بازی میکنه جلوی آتلانتا، من حدسم اینه که پارما از این بازی حداقل یه امتیاز رو بگیره، یعنی پیش بینی من برد پارما اول، در مرحله بعد برد مساوی پارما. بازی بعدی امپولی و هسپروناس که فینال در واقع فینال تیمای پایین جدوله در واقع اجرایی میشه گفت و هر کدوم از این دو تیم اگه ببرن موندنشون توی در واقع سری آ میتونن قطعی کنن. امپولی و هسپرونا الان 34 امتیازی، امپولی 31 امتیازی. امپولی اگه این بازی رو ببره میشه 30 در واقع 4 امتیازی و از اونجایی که تفاضلش از هسپرونا بهتره میتونه بیاد جای هسپرونا رو بگیره و اگه هسپرونا شانس داشته باشه و پارما و لچه نتونه نتیجه بگیرن میتونه توی سری آ بمونه، ولی اگه لچه و پارما بازیاشون رو ببرن هسپرونا ممکنه سقوط هم بکنه. برای همین این در واقع بین هسپرونا، پارما، امپولی، لچه و ونتزیا رقابت شدیدی برای موندن توی سری آ هست و من حدسم اینه که این بازی امپولی هسپرونا یه جوری فینال هست برای تیمای پایین جدول. پارما که احتمال زیاد بازیشو میبره جلوی آتالانتا یا حداقل یه مساوی رو میگیره و اگه مساوی هم بگیرم بازم خطر تهدیدش میکنه، یعنی حتما باید پارما ببره اگه بخواد تو سری آ موندنش رو قطعی کنه. امپولی هسپرونا میاد فیناله و خیلی پیش بینی این بازی سخته، چون هر دو تیم انگیزه خیلی زیادی دارن و حدسم اینه که این بازی مساوی تمام بشه، احتمال خیلی زیاد فکر نکنم مگه اینکه حالا شانس با یکی یار باشه با یکی از این دو تیم. پیش بینی این بازی خیلی سخته، من بیشتر کفه ترازو به سمت امپولی میذارم، یعنی امپولی احتمالی که این بازی رو ببره خیلی زیادتر از هسپرونا.
پیش بینی اول من مساوی هست، پیش بینی دوم من برد امپولیه. برد امپولی یا مساوی. بازی بعدی لاتزیو لچه هست که یه نگاهی به جدول در واقع بندازیم ببینیم لاتزیو کجای جدوله. لچه که باید حتما این بازی رو ببره اگه بخواد تو سری آ بمونه. اما لاتزیو کجا جدوله؟ لاتزیو الان در واقع 65 اگه ببره میشه 68 امتیازی و میتونه سهمیه لیگ قهرمانان اروپا رو حتی بگیره. برای همین بازی چون تو زمین لاتزیو هست و لچه هم برای اینکه سقوط نکنه باید حتما این بازی رو ببره. این بازی سختی برای لاتزیو میشه، ولی با توجه به اینکه لاتزیو قدرت لازم رو داره و بخواد سهمیه لیگ قهرمانان رو بگیره این بازی رو میبره و فکر کنم متاسفانه لچه سقوط کنن. یعنی لچه از بخت بدش دقیقاً هفته آخر افتاده با لاتزیویی که انگیزه داره برای بردن و برای گرفتن سهمیه لیگ قهرمانان. یعنی به نظر من لچه این بازی رو میبره و به نظر من لچه این بازی رو میبازه و سقوطش احتمال زیاد به دسته پایینتر قطعی میشه چون لاتزیو انگیزه زیادی برای بردن داره. تورینو روم هم برای گرفتن سهمیه باید حتما بازیشو ببره، اگه ببره میشه 69 امتیازی و تورینو هم براش فرقی نمیکنه تو میانه جدوله و این بازی رو من حدس میذارم که روم میبره بازی. در واقع روم بازی رو میبره. اودینزه و فیورنتینا هم که اودینزه تو میانه جدوله ولی فیورنتینا شانس داره برای گرفتن سهمیه. الان فیورنتینا 62 ببره میشه 65 و اگه لاتزیو بازیشو به لچه ببازه و لچه شانس داشته باشه که تو سری آ بمونه، فیورنتینا اگه ببره با توجه به اینکه تفاضلش از لاتزیو بهتره میتونه بیاد جای لاتزیو رو بگیره و سهمیه لیگ اروپا رو بگیره، لیگ کنفرانس رو بگیره و این بازی هم فیورنتینا به نظر من اودینزه رو میبره یا حتی اگه بخوایم سیف نگاه کنیم برد مساوی فیورنتینا. بازی آخر که یوونتوس و ونتزیا هست، ونتزیا هنوز شانس داره برای موندن توی سری آ. ونتزیا اگه بازیشو ببره میشه 32 امتیازی و اگه با امپولی و لچه بازیاشون رو نبرن، الان اگه امپولی بازیشو مساوی کنه با توجه به اینکه ونتزیا تفاضلش از امپولی بهتره میتونه باعث بشه که امپولی سقوط کنه. امپولی حتی بازیشو مساوی هم بکنه اگه ونتزیا بتونه یوونتوس رو ببره میتونه بیا جای امپولی رو بگیره و امپولی سقوط کنه. برای همین رقابت در واقع بین این 4-5 تیم پایین جدول خیلی حساسه. ولی از اونجایی که از بخت بد ونتزیا، یوونتوس هم اگه بازیشو مساوی کنه، یوونتوس الان چنده؟ یوونتوس الان 67. یوونتوس هم اگه بازیشو مساوی کنه یا ببازه سهمیه لیگ قهرمانان رو از دست میده. برای همین پیش بینی من برد یوونتوسه و هم یوونتوس و هم روم و پیش بینی من اینه که هم ونتزیا و هم لچه هر دوتاشون سقوط میکنن به دسته پایینتر چون از بخت بعدشون با دو تیمی دارن که میخوان برای سهمیه لیگ قهرمانان بجنگن. یعنی هم لاتزیو و هم یوونتوس برای سهمیه لیگ قهرمانان بجنگن. پس پیش بینی ما به این صورت شد که برد مساوی پارما یا حالا برد پارما، برد مساوی امپولی یا حالا برد امپولی، برد لاتزیو یا حالا اگه بخوایم خیلی دیگه سیف قضیه نگاه کنیم برد مساوی لاتزیو، ولی لاتزیو این بازی رو میبره. برد روم، برد فیورنتینا و حالا برد مساوی فیورنتینا هم باید یه درصدی هم بهش بدیم و از اونجا که فیورنتینا میدونه که 100% شانس برای گرفتن سهمیه نداره ممکنه اونقدری حالا فورس نذاره برای بردن. یوونتوس هم که 100% میبره، یعنی اگه بخواد سهمیه لیگ قهرمانان رو بگیره باید ببره، ولی از اونورم ونتزیا هم امید داره برای موندن و این بازی خیلی سختیه. حالا برد مساوی یوونتوس هم میتونه خیلی امن‌تر باشه ولی خب یوونتوس بازی رو میبره. این از بازی هفته آخر سری آ لیگ لالیگا و لیگ انگلیس بود که روز یکشنبه بود که ما 4 خرداد ما پیش بینی گفتیم. ما بازی حساسی امشب از هفته آخر لیگ ایتالیا رو گفتیم، بازی روز شنبه رو گفتیم و بازی روز یکشنبه هم پیش بینی کردیم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشیم و این ویدیو براتون مفید بوده باشه. تا یه ویدیو فوتبالی دیگه شما رو به خونه بزرگ میسپارم.